خطنامه‌ای که اینجا ذکرش رفت یک حجت است، حجتی بین الخلقی است که خب از 3-4 صحیفه عبارت است. اگر همین حرفاش اگر اندازش گیریم نه 3-4 صحیفه است و در همین حجت خب اول مقصد مرام ifade گشته است و همچون مثال به همدیگر صلح کردن و اعلامیه بستن مثلا 3 کشور مثلا قرغیزستان، تاجیکستان و ازبکستان همچون نمونه ذکر شده است. یعنی این همان صلحی که در منطقه به وجود آمد خمیرمایه گشت برای قبول شدن قطعنامه عمومی بشری و در همین جا در چند بندهایش وظیفه ها کارهایی که باید به انجام رسانیده شود گفته شده است. از جمله یکی از همین کارها از کشورهای عضو سازمان ملل متحد صدقاً خواهش کرده شده است که عهدنامه را جانبداری کنند و برای پایداری صلح و کوشش کنند و همین جا یک چیزی عجیب است، یک معلومات عجیب است برای مکالمه و حل نمودن با راه دیپلماتی همین نزاع‌ها را پیشنهاد کردند. یعنی این از همین تجربه صلح تاجیکان